درود دوستان و همراهان عزیزم، به کانال قلاب بافی خودتون خیلی خوش اومدین. من موژه هستم، مربی قلاب بافی، و توی این پست آموزشی میخوام این کلاه خوشگل قلاب بافی با این طرح و پترن کجراه رو بهتون آموزش بدم. نخی که من استفاده کردم کانوای چلس هست و یک کلاف برای بافت این کلاه خوشگل کافیه. این کلاه رو شما میتونید برای هر سایزی ببافید. قسمت کشباف کلاه یک بافت خیلی شیک و قشنگی داره که میتونید برای بقیه کلاهایی هم که میبافین استفاده کنید. قبل از اینکه آموزش رو شروع کنیم کانال رو سابسکرایب کنید برای دیدن آموزش های خوشگلی که در پیش رو داریم. شروع بافت این کلاه با قسمت کشباف هست. شما کشباف رو میتونید به اندازه 5 الی 7 سانت برای بزرگسال زنجیره بزنید. برای بچه ها 4 سانت کافیه. ببینید من الان اینجا به اندازه 7 سانت زنجیره زدم. این کشباف طوری هست که تعداد پایه هایی که ما میخوایم روش بافت بزنیم باید فرد باشه. کانوای من کانوای چلسه، یه کانوای تقریبا ضخیمیه. من با این کانوا 14 تا زنجیره زدم که خب ما توی قلاب بافی همیشه زنجیره اضافه تر میزنیم، یعنی تعداد پایه هایی که میخوام روش بافت بزنم 13 تا هست. خب شما این نکته رو مد نظر قرار بدین، پایه هایی که روش بافت میزنیم باید فرد باشه. حالا با توجه به اون سانتی که گفتم این اندازه رو حالا یه پایه کم یا زیاد کنید که بافت درست در بیاد. خب زنجیره آخر رها میشه، میام از روی این زنجیره کار رو شروع میکنم. کشباف ما به این صورته. اولی رو به صورت پایه بست میبافیم، دومی رو به صورت پایه متوسط. نخدور قلاب میام روی پایه بعدی و یه دونه پایه متوسط میبافم. دوباره بعدی یه دونه پایه بست، بعدی یک پایه متوسط. یک کشباف خیلی خوشگلی هم هست و به این صورت ما رج اول رو کامل میکنیم، یعنی شروع کار با پایه بست هست، بعد متوسط بست، متوسط بست، متوسط تا انتهای رج. آخرین پایه باید یک پایه بست باشه. به خاطر همین گفتم باید پایه هایی که ما روش بافت میزنیم فرد باشه. خب من الان رسیدم به آخرین پایه. گفتم آخرین پایه یک پایه بست میشه. شروع کار و انتهای کار با پایه بست است. حالا برای رج بعد یک زنجیره میزنیم، کار رو میچرخونیم، همین بافت رو تکرار میکنیم، با این تفاوت که این گندمی رو میبافیم، یعنی به جای اینکه قلاب رو زیر این دوتا گندمیا ببریم وسط گندمیا میبریم، این لپ گندمی رو میبافیم. دوباره شروع کار با پایه بست هست، بعدی پایه متوسط. قسمت کشباف دیگه از این رج دوم تا انتها از لپ پشتی هست. یه دونه پایه بست، یک پایه متوسط، یک بست، یک متوسط تا انتهای رج. آخرین پایه هم باید یک پایه بست باشه. ببینید به انتهای رج که رسیدیم این آخرین پایه اینجا هست. یه دونه پایه بست از این قسمت میبافیم و رج دوم تکمیل میشه. برای رج بعد دوباره یک زنجیره میزنیم، کار رو میچرخونیم، همین بافت رو تکرار میکنیم. از لپ پشتی اولین پایه بست، پایه بعدی یک پایه متوسط، یک پایه بست، یک پایه متوسط. این میشه قسمت کشباف کلاهمون که 2 سانت کمتر از دور سر میبافیم. به فرض دور سر یک فرد بزرگسال اگر 56 سانت باشه ما این مدل رو به اندازه 54 سانت تکرار میکنیم. ببینید عزیزان، قسمت کشباف که بافته بشه همچین طرحی رو بهتون میده. گفتم به اندازه 2 سانت کمتر از دور سر این مدل رو میبافین. زمانی هم که بافتین میذارینش رو زمین، یه کوچولو میکشین، خیلی نکشینش. بعد متر رو روی بافت قرار میدین، ببینید آیا به اون اندازه مورد نظرتون رسیده یا نه. من دور سر خودم 54 سانت، 2 سانت کمتر یعنی به اندازه 52 سانت این قسمت کشباف رو بافتم. حالا باید دو سر بافت رو به هم وصل کنیم و پترن اصلی بافت کلاه رو شروع کنیم. خب ببینید برای وصل کردن دو طرف بافت رو به این حالت
روی هم قرار میدین. به این صورت میاین از سمت روبروی بافت، دقت کنید از سمت روبروی بافت ببینید اولین پایه بست بوده، یعنی اینجا قلاب رو میبرین زیر این پایه، نخ رو از اینجا عبور میدین و در نهایت از داخل نخ روی قلاب دوباره یک پایه از این طرف میگیرین، یعنی زیر دوتا گندمی ها نبرین، این لوپ رو میگیرین با پایه روبرو، نخ رو از اینجا عبور میدین از زیر هر دوتا و در نهایت از داخل نخ روی قلاب. دوستانی که سفت میبافین این نکته رو بهتون بگم، توی بافت قسمت کشواف شما باید سایز قلابتون رو بزرگتر بردارین. نه حالا با توجه به سایزی که روی کانوا نوشته شده یه سایز بزرگتر بردارین که کار جمع نشه. خب پس این نکته حواستون باشه. فقط برای قسمت کشواف، برای قسمت بافت کلاه لازم نیست این کار رو انجام بدین. خب این هم میشه وصل کردن قسمت درز کشواف که ما به این صورت وصل میکنیم کار رو تا انتها. خب این درز رو که وصل کردیم ببینید الان نخ ما به این طرفه، ما میخوایم از این طرف شروع به بافت کنیم. پس ببینید یک بافت از اینجا میزنم که نخم به این طرف هدایت بشه. حالا شروع میکنم یک رج پایه کوتاه از این قسمت ها میبافم، بعد مدل رو میبافم. ببینید قلاب رو زیر این پایه ها میبرین و یه دونه پایه کوتاه میزنید. دوباره یک کمی میاین جلوتر، یه پایه کوتاه، دوباره یه ذره میاین جلوتر، یک پایه کوتاه. دقت کنید پایه کوتاهایی که از این قسمت داریم میبافین خیلی فشرده نباشه، نزدیک به هم نباشه یا خیلی فاصله هم نداشته باشه که باعث میشه کارتون جمع بشه. اگر تعداد زیاد باشه چین میخوره، اگر این قسمت ها کم باشه یعنی فاصله هاشون کم باشه کارتون جمع میشه. پس یه طوری بافت بزنید که یک دست بافته بشه این قسمت ها. خب بس به این صورت ما یک رج پایه کوتاه میزنیم، بعد میریم سراغ بافت مدل. ببینید عزیزان این قسمت پایه کوتاه که بافتین، بافتتون رو روی زمین قرار بدین، چک کنید که آیا این قسمت پایه کوتاه ها با این کشواف هم تراز و یک دست هست یا نه. چون اگر گفتم خیلی پایه اضافه کنید اینجا حالت قایقی میگیره و چین میخوره. اگر پایه کمتر بافته باشین اینجا جمع میشه. پس حتما این کار رو انجام بدین. بعد بریم سراغ بافت مدل. این آخرین پایه‌ای هستش که من از این قسمت بافتم. میام به پایه اولم از زیر دوتا گندمیا با پایه بست کار رو اتصال میدم. حالا برای بافت مدل 3 تا زنجیره میزنم، 2 3. میام روی پایه بعدی که اینجا میشه دور پایه، یعنی به جای اینکه قلاب رو اینجا ببرم میبرم دور این پایه. 3 تا پایه بلند از این قسمت میبافم. 1 دقت کنید دور پایه، 2 و 3. حالا میام روی پایه بعدیم که اینجا هست از زیر دوتا گندمیا یک پایه بلند میبافم. این خونه رو رها میکنم، میام خونه بعدی دوباره 3 تا پایه بلند از دور این پایه میبافم. 1 2 و 3. میام یه خونه جلوتر از زیر دوتا گندمیا یک پایه بلند میبافم. یک خونه رها میکنم، میام یه خونه جلوتر از دور پایه 3 تا پایه بلند میبافم. 1 2 3. پایه بعدی یک پایه بلند، یک خونه رها میکنم، خونه بعدی از دور پایه 3 تا پایه بلند میبافم. رج اول بافت ما به این صورت میشه. ببینید به این حالت میشه. من الان رسیدم به انتهای رجم. ببینید ما زمانی که 3 تا پایه بلند دور پایه میبافتیم پایه بعدی رو یه پایه بلند میبافتیم. خب الان از انتهای رج من اینجا یه پایه اضافه آوردم. خب کاری به این ندارم، میام روی 3 زنجیره شروع کار که همون پایه بلند بعد از این 3 تا پایه هست روی زنجیره سوم کار رو اتصال میدم. 1 2 3
از این قسمت با پایه بست کار رو اتصال میدم. دوباره شروع میکنم. یک رج پایه کوتاه روی مدل ها میبافم. مدل هامون چی بود؟ 3 تا پایه بلند، 3 تا پایه بلند کنار هم، 1 پایه بلند، 3 تا پایه بلند، 1 پایه بلند تکی. ببینید اینجا ما کار رو اتصال دادیم مستقیم. ابتدا یک زنجیره میزنیم، حالا میایم روی پایه بلند های رج قبل از زیر گندمیا بافت پایه کوتاه رو ادامه میدیم. 1 2 3. الان رسیدم به پایه بلند. قلاب رو زیر 2 تا گندمیا میبریم و پایه کوتاه میبافیم. این رج رو ما به این صورت کاملش میکنیم. خب رج پایه کوتاه رو که تکمیل کردیم، به سر رج رسیدیم، به این 3 زنجیره شروع کار. اینجا هم یه دونه پایه کوتاه میبافیم. حالا ما پایه هامون رو جابجا میبافیم. یعنی میایم دور این 3 زنجیره 3 تا پایه کوتاه میبافیم. از این 3 تا پایه‌ای که از این قسمت میبینیم که مربوط به اینجا هست، روی پایه دوم یه دونه پایه بلند میزنیم. خب ما شروع کارمون یک زنجیره میزنیم که یک کمی نخ بیاد بالاتر. حالا شروع میکنیم دور این 3 زنجیره رج اول رو پایه بلند میبافیم. یعنی حالت کشواف از رو. 1 2 و 3. ببینید اینجا ما 3 تا پایه بلند از رج قبل داریم. 1 2 3. این پایه دوم هست. این پایه کوتاه از اینجا یه دونه پایه بلند میبافیم از زیر 2 تا گندمیاش. الان دور این پایه بلند رج قبل 3 تا کشواف از رو میبافم. 1 2 3. اینجا ببینید 1 2 3 روی پایه دوم 1 2 از زیر 2 تا گندمیا یه دونه پایه بلند میبافم. دوباره دور پایه بلند رج قبل 3 تا پایه بلند میبافم که به صورت برجسته از رو بافته میشه. 1 2 و این هم 3. الان میرسم به این 3 تا پایه کوتاهی که از این قسمت میبینیم. 3 تا پایه کوتاهی که مربوط به 3 تا پایه بلند رج قبل هست. 1 2 3. از زیر 2 تا گندمی پایه دوم یه دونه پایه بلند میبافم. به این صورت میشه بافتم. خب رج دوم رو ما به این صورت کاملش میکنیم. ببینید به انتهای رج که میرسیم باید اینجا یه دونه پایه بلند ببافین و کار رو ببینید برای شروع کار ما یک زنجیره زدیم که بافت یک کمی بیاد بالاتر. یعنی اینجا میشه با پایه بست به این قسمت اتصال میدیم. اینجا باید سایز قلاب احتمالاً تغییر کنه که این نخ از اینجا رد بشه. خب دوباره شروع میکنیم. یک رج پایه کوتاه روی مدل میبافیم. یعنی 3 تا پایه بلندی که داریم و این یه دونه پایه بلند تکی. حالا اگر دوست داشته باشید میتونید برای شروع کار یک زنجیره بزنین. بیاین از اینجا پایه کوتاه رو شروع کنید. زنجیره هم نزدین مشکلی نداره. قلاب رو زیر 2 تا گندمیا میبرین و پایه کوتاه رو میبافین. خب یک رج پایه کوتاه که تکمیل شد، دوباره میخوایم مدل رو ببافیم. یعنی تکرار رج اول بافت. به چه صورتی هست؟ یعنی ابتدا میایم اینجا یه دونه پایه بست میزنیم که کار رو رسونده باشیم به این قسمت اولین پایه بلند. از این ببینید ما 3 تا پایه بلند کنار هم بافته بودیم. اولین پایه اینجا میشه. خب پس ما باید کار رو از همینجا دوباره شروع کنیم. یک پایه بست به این قسمت میزنم، 3 تا زنجیره میزنم. حالا میام دور این پایه بلند تکی از اینجا 3 تا پایه میبافم مثل رج دوم که حالت کشواف داشت. 1 2 و 3. ببینید این پایه رو رها میکنم، میام روی پایه بعدی. یعنی 3 تا پایه بلندی که از رج قبل داشتیم ما روش 3 تا پایه کوتاه بافتیم. روی پایه وسط دوباره یه دونه پایه بلند میزنم. دور پایه بلند که اینجا هست 3 تا پایه کنار هم میبافم. 1 2 و 3. یه دونه پایه بلند از روی پایه وسط از اینجا. یعنی بخواین حساب کنید 1 2 از اینجا میشه.
یه پایه بلند از اینجا، دوباره یک پایه، 3 تا پایه بلند از دور این پایه، 1 2 3، یه پایه بلند از روی پایه دوم، 1 2. این رج رو به این صورت کاملش میکنیم. به شروع رج که رسیدیم ببینید به 3 زنجیر 1 2 3 روی زنجیر سوم با پایه بسته اتصال میدیم، یک رج پایه کوتاه دوباره میبافیم، بعد میایم تکرار رج دوم رو میبافیم، یعنی برمیگردیم به قبلتر. حالا اگر فراموش کردیم به چه صورتی هست، برمیگردیم به یک مقدار قبلتر از آموزش و تکرار رج دوم رو میبافیم. رج که تکمیل شد، یه رج پایه کوتاه، دوباره تکرار رج اول. یعنی کلا این کلاه با تکرار رج اول و دوم بافت هست که من توضیح دادم. پایه ها باید جابجا بشه و به این صورت ما کلاه رو تا اندازه‌ای که مد نظرمون هست میبافیم. خب عزیزان، ببینید من مدل رو بافتم. حالا میریم برای اینکه مثلا ارتفاع کلاه رو تا چه اندازه‌ای ببافیم. شما طبق جدول اندازه‌گیری جدول کلاه که حالا توی گوگل و جاهای دیگه میتونید پیدا کنید، این قسمت رو مشخص میکنید. مثلا برای یک فرد بزرگسال این ارتفاع مثلا بین 19 تا 21 سانت ما در نظر میگیریم. من این مدل رو الان به اندازه 20 سانت بافتم. نکنید وقتی میگه به اندازه مثلا 20 یا 21 سانت یعنی کل کلاه. خب پس شما باید از این اندازه‌ای که من بافتم کمتر، مثلا حداقل 2 سانت 3 سانت کمتر ببافین، چون ما الان می‌خوایم قسمت بالای کلاه رو جمع کنیم که اون هم به کل ارتفاع کلاه بافت رو اضافه میکنه. ولی چون من دوست داشتم کلاه هم یه ذره بزرگتر باشه، یه کوچولو حالت اسلش یا شل داشته باشه و از سمت پشت کلاه حالت افتاده‌ای داشته باشه، پس این قسمت رو مثلا 20 سانت بافتم. حالا میخوام کار رو کاهش بدم. این دیگه سلیقه‌ای هست. حالا شما اگر بخواید کلاه کاملا اندازه سر بشه، باید مثلا از اون اندازه مورد نظرتون 2 سانت کمتر ببافین. اگر میخواین حالت اسلشی داشته باشه، به اندازه همون مورد نظر ببافین که ما این قسمت رو که کاهش میدیم 2 3 سانت به کل ارتفاع یا همون بلندای کلاهمون اضافه میشه. حالا میریم برای کاهش دادن. اینجا ببینید آخرین رجی که من بافتم رج پایه کوتاهی هستش که روی مدل زدم. برای کاهش دادن توی رج اول کاهش به این صورته که ما رج‌های قبل که مدل رو می‌بافتیم 3 تا پایه بلند بود و یعنی دور این پایه 3 تا پایه بلند می‌زدیم، روی این پایه وسط یه دونه پایه بلند. حالا اینجا این 3 تا رو تبدیل می‌کنیم به 2 تا، این یه دونه از همینجا سر جای خودش ثابته. خب یک زنجیره میزنم ارتفاع کارم بیاد بالاتر. ببینید دور این پایه میام به جای 3 تا 2 تا پایه میزنم، 1 و 2. یعنی به این روش میخوام کار رو کاهش بدم. بعد روی این قسمت مدل روی پایه دوم یه دونه پایه بلند، دوباره دور این پایه که رج‌های قبل 3 تایی میزدم اینجا 2 تایی میزنم. این میشه رج اول کاهش. ببینید به انتهای رج که رسیدیم، آخرین پایه بلند رو که از اینجا بافتیم، میایم به این 2 تا پایه اول گفتم یا با پایه بس اتصال بزنیم، برای شروع کار زنجیره بزنید، یا از همینجا مستقیم بافت پایه کوتاه رو شروع کنید. اینجا ما تو رج پایه کوتاه ها هم کاهش داریم. ببینید اولین پایه کوتاه رو میبافیم، 2 تای بعدی رو یکی میکنیم. برای یکی کردن دقت کنید به جای اینکه قلاب رو زیر 2 تا گندمیا ببرم، این لپه که یعنی گندمی که به سمت خودم هست و گندمی بعدی، یعنی این 2 تا رو میگیرم و کاهش میدم، یکی میکنم. بعدی رو کامل میبافم، قلاب رو زیر 2 تا گندمیا میبرم، 2 تای بعدی رو میخوام یکی کنم. برای 2 تا یکی کردن این اولی هست، به این صورت میارمش روی قلاب، این دومی هست. حالا نخ رو از هر 3 تا رد میکنم، بعدی رو کامل میبافم، قلاب زیر 2 تا گندمیا باید بره، بعدی و بعدی 2 تا یکی باید بشه. این یه رشته رو و پایه بعدی رو میگیرم، 3 رشته نخ روی قلاب رو یک دفعه به این صورت یکی میکنم. این میشه رج کاهش دادن. ببین الان به سر رج که رسیدم، ما اینجا یه دونه پایه بلند میزنیم، دور این پایه که رج قبل 2 تا پایه میزدیم اینجا میکنیمش یک پایه. خب من کار رو برسونم به این قسمت، 3 تا زنجیره که یک پایه بلند حساب میشه،
دور این پایه رجای قبل 3 تایی میزدیم، تو رج کاهش 2 تا، اینجا یه دونه از دور همین پایه مثل رجای قبل، فقط اینجا میشه یه دونه. الان 2 تا پایه که از اینجا داریم، از این پایه یه دونه پایه بلند، از دور این پایه یک پایه برجسته از رو میشه. دوباره از این 2 تا پایه‌ای که داریم دور این روی این پایه یه دونه پایه بلند. این میشه رج سوم کاهش. خب به این صورت این رج رو هم میبافیم. خب الان رسیدیم به سر رج، آخرین پایه بلند رو که دور این پایه بافتیم. کار رو باید به 3 زنجیره روی زنجیره سوم اتصال بدیم. حالا بافت پایه کوتاه داریم مثل رج قبل، یه دونه پایه کوتاه کامل، 2 تای بعدی رو یکی میکنیم. برای یکی کردن این یه رشته نخ و بعدی رو بگیرید، اما یکی نکنید. حالا هر 3 تا رو یه دفعه یکی کنید. بعدی کامل از زیر گندمی 2 تای بعدی رو یکی میکنیم. این 1، این 2 تا انتهای رج. خب این رج رو که کاهش دادیم دیگه پایه بلند ها حذف میشن، فقط پایه کوتاه داریم که همه رو 2 تا یکی میکنیم. همه رو نه، یعنی یه دونه رو میبافیم، 2 تای بعدی رو یکی میکنیم. ببینید این الان اولین پایه من هست، کامل میبافمش، 2 تای بعدی رو 2 تا یکی میکنم، 1، 2. خب این روی اولین پایه‌ای که بافتم یه مارکر میذارم که بدونم کدوم خونه بوده. دوباره بعدی رو کامل میبافم، از زیر گندمی 2 تای بعدی رو 2 تا یکی میکنم، 1، 2 تا انتهای رج. خب تا انتهای رج بافتم. الان آخرین پایه‌ای که من بافتم یه دونه پایه کامل بود، شروع رج هم با پایه کامل بود. حالا این رج کاهش رو میام برعکس انجام میدم، یعنی میام اول این 2 تا رو یکی میکنم، 1، 2، بعدی رو کامل میبافم. میام روی اولین پایه‌ای که 2 تا یکی کردم مارکرم رو میذارم، دوباره این 2 تا رو یکی میکنم، 1، 2، بعدی رو کامل میبافم. خب این رج تکمیل شد. مارکر رو خارج میکنم. الان ببینید چون آخرین پایه‌ای که من بافتم 2 تا یکی بود، شروع کار هم با 2 تا یکی بود، دوباره میام جابجا میکنم. اولی رو یه دونه کامل میبافم، بعد 2 تا یکی میکنم، 1 و 2. مارکر رو روی اولین پایه قرار میدم، و ادامه بافت رو پیش میبرم. یه دونه کامل میبافم، 2 تا یکی میکنم، 1 و 2. یه دونه کامل میبافم. این دیگه میشه آخرین رج کاهش ما. 2 تای آخر رو 2 تا یکی میکنم، 1 و 2. این الان دیگه قسمت بالا جمع شده. حالا چون من میخوام پمپم کار کنم یه قسمت رو باز میذارم، پمپم رو کار میکنم، دیگه یه قسمت هم پوشیده میشه. ولی اگر بخواین اصلا هیچ سوراخ دیگه روی بافتتون نداشته باشین، دیگه هر چیز پایه که دارین بیاین همه رو یک دفعه 2 تا یکی کنید. چون الان این پایه رو بافتم، نکنید این پایه و پایه بعدی دیگه فکر کنم مثلا یک پایه دیگر ما نهایت بتونیم کاهش بدیم. این پایه با پایه بعدیش دیگه کلا این قسمت بسته میشه. ولی خب چون من میخوام پمپم کار کنم یه قسمت رو باز میذارم که بتونم پمپم رو روی بافتم بذارم. ببینید به این صورت میشه بافت ما الان از این قسمت. این بالا هم که به این صورت ما کار رو کاهش دادیم. الان ببینید ارتفاع کلاه من 24 سانت شده.